سلام، امیدوارم که حال شما و عزیزانتون خوب باشه. من دکتر عارفیان هستم و شما در حال تماشای 10مین قسمت از مجموعه تله زندگی هستید. دوست دارم این قسمت رو با یه خاطره شروع کنم. اون اوایل که وارد دورای کارشناسی شده بودم، ذهنم کنجکاو شده بود به چند تا از مؤلفه‌های روانشناسی، یعنی کیفیت زندگی، امید به زندگی. پیش خودم اینجور فکر می‌کردم که لابد دانشجویان رشته‌هایی مثل پزشکی و دندان پزشکی و از این قبیل رشته‌هایی که بالاخره رتبه خوبی داشتن و اون موقع یعنی 14-15 سال پیش آینده شغلی نسبتاً خوبی هم نسبت به سایر رشته‌ها توی ایران برای این رشته‌ها بود. اینجور فکر می‌کردم که لابد خب این دانشجوها امید به زندگی و کیفیت زندگی بیشتری دارن دیگه. تا اینکه گذشت و سالهای اول دوره دکترام با دانشگاه علوم پزشکی شیراز یه همکاری داشتم. کسانی که به من مراجعه می‌کردن اکثرا از همین رشته ها بودن و بیشترشون یه حس پوچی و سردرگمی داشتن. اینجور میگفتن که من از همون دوره دبیرستان این رشته رو تجربی رو به خاطر مامانم رفتم و به خاطر اونا وارد این رشته، الانم به خاطر اونا دارم این رشته رو میخونم، ولی همیشه مثلا هنر رو دوست داشتم، تئاتر رو دوست داشتم، بیزنس رو دوست داشتم و غیره و غیره. امروز در ادامه سفرمون میخوایم این تجربه رو واکاوی بکنیم که چی میشه یه وقتایی هویت افراد گره میخوره با هویت یک یا چند نفر دیگه از اعضای زندگیشون. با ما همراه باشید. مفهوم کلی که باید از طرحواره خود تحول نیافته بگیم اینه که این افراد انگار هویتشون گره خورده با یک یا چند نفر دیگه از اعضای نزدیک خانواده و این گره یه گره عاطفیه، خیلی عمیقه. انگار حد و مرزهای فردیتشون بین خودشون و مثلا پدرشون و خصوصا مادرشون زیاد مشخص نیست. انگار این دوتا در هم ادغام شده. یکی دیگه از نشانه ها اینه که همه تصمیم‌ها باید با مشورت اون آدم و رضایت اون آدم باشه. یعنی برگردیم به گذشته، همیشه همین جور بوده، از مدل سرگرمی و دوستان و انتخاب رشته و دانشگاه و همین جور این کسب رضایت اون آدم همیشه مهم بوده. یکی دیگه از ویژگی‌های این طرحواره اینه که فرد نسبت به احساسات اون آدم خیلی حساسه. یعنی اگر اون آدم ناراحت باشه این هم ناراحت میشه و حتی خودش رو مسئول این میدونه که حال اون آدم رو خوب بکنه. همین الان یادم اومد یکی از مراجعام اینجور تعریف میکرد که حالا توی یه موقعیتی بودن، نمیخوایم زیاد وارد اون موقعیت بشیم، موقعیتی بود که شک داشت که حالا مامانم راضی هستش راضی نیستش و میگفت وارد اون موقعیت که شدیم مامانم یک اخمی توی چهره خودش داشت و من این رو، یه اخم خیلی ریز، و من این رو متوجه شدم. اون موقعیتم اینجور بود که میخواستیم تصمیم مهمی بگیریم. به محض اینکه این اخم رو دیدم اصلا انگار توی دلم خالی شد. فهمیدم دیگه نمیخوام این مسیر رو ادامه بدم، دیگه تمام شد. یه همچین گره خوردگی عاطفی شدیدی وجود داره. یکی دیگه از ویژگی‌ها اینه که فرد خودش رو بدون اون آدم نمیتونه تصور کنه، نمیتونه تعریف بکنه و به شدت با اون آدم در ارتباط هست، دائم تماس میگیره، این کارو کردم، اون کارو کردم، اینجا رفتم، اصلا میخوام این کارو بکنم، نظر تو چی هست و این مدلی. یعنی خیلی واضح‌تر بخوایم بگیم این تله از اون مدل رابطه صمیمی مامان دختریه یا رابطه های اون رفاقت های صمیمی دوران نوجوانیه که بدون اینکه به من بگی آبم نباید بخوری، از این جنس، از این مدل. بریم سراغ ریشه های این تله. اما قبلش اگر فکر میکنید این ویدیو به درد شما یا دوستانتون یا عزیزانتون میخوره، حتما باهاشون به اشتراک بذارید. خب یکی از اصلی ترین ریشه های این تله اینه که پدر و مادر از کودکی به شدت مراقب کودک بودند و هیچ موقع اجازه ندادن که کودک نیازهای خودش
افکار خودش و احساسات خودش رو بیان بکنه. حالا اینکه چرا اجازه ندادند میتونه 2 تا دلیل داشته باشه. دلیل اولش اون مراقبت هست، یعنی یه جورایی خوشبینانش اینه که پدر و مادر اینقدر مهربان بودند، با محبت بودند که از سر مراقبت کردن اجازه ندادن کودک اصلا احساسات خودش رو بیان بکنه. مدل دومش که توی این تله شایع تر هم هست میتونیم بگیم اینه که پدر و مادر اعتباری به افکار و احساسات و نیاز کودک ندادن و این باور رو در واقع باید بگیم در ذهن کودک ایجاد کردند که اگر تو به حرف ما گوش بدی، اگر به احساسات ما و افکار ما گوش بدی درست‌تره، این بهتره. مثلا انتخاب رشته تو اگر به حرف ما گوش، ما اصلا صلاح تو رو میخوایم، ما 4 تا پیرن بیشتر از تو پاره کردیم. ببینید استفاده از تجربه دیگران خیلی خوبه. ما الان نمیخوایم بگیم پدر و مادر باید کودک رو رها کنند کاملا، اون خودش آسیبای دیگری رو داره. ما میخوایم بگیم پدر و مادر اعتباری به حرف کودک نمیدن، یعنی اصلا تو ساکت باش، هر کاری من گفتم و تو باید انجام بدی، کاری که تو خودت میخوای انجام بدی رو انجام بدی افتضاح میشه، خراب میشه. این مدل یه مقدار خشن‌تره، متاسفانه شایع هم هست. مدل دومش اینه که والد یا مراقب در کودک به خاطر داشتن این احساس، این فکر و این نیاز احساس گناه ایجاد میکنه. این یه فاجعه است و متاسفانه خیلی شایع. مثلا مامان به بچه میگه اگر این اسباب بازی رو بخوای بخری، اگر اونجا بخوای بری، اگر اینجور لباس بخوای بپوشی، اگر این ورزش رو بخوای ادامه بدی، موسیقی رو بخوای یاد بگیری به جای کلاس زبان و کلاس ریاضیت، مامان ناراحت میشه از دستت، بابا ناراحت میشه. و این هم یکی دیگه از ریشه های این هم باعث میشه کودک اینجور به این باور برسه، اینجور دنیا رو ببینه که من اگر بخوام توجه والدم رو داشته باشم باید نیازهای خودم، افکار و احساسات خودم رو زیر پا بذارم، همون چیزی بخوام که مامان میخواد یا بابا میخواد. مثلا اگر من امروز پاستیل دوست دارم الان، ولی بابا حوصله بیرون رفتن نداره که برا من بخره، خب بشینم یه گوشه گریه کنم، زاری کنم. رفتاری که بابا نشون میده اینه که اصلا به من توجه نمیکنه، از چش بابا میافتم، آخر شبم دیگه اصلا منو تحویل نمیگیره. پس چی کار کنم؟ اون کاری که بابا دوست داره رو منم دوست داشته باشم. الان بابا دوست داره تلویزیون ببینه، مثلا فوتبال ببینه، منم همینو دوست داشته باشم، بشینم کنارش منم فوتبال ببینم. علاقه اون رو تبدیل بکنم به علاقه خودم، خواسته اون رو تبدیل بکنم به خواسته خودم، که اینجوری اون توجهی که میخوام رو بگیرم. خب توجه گرفتن یکی از نیازهای اساسی ما در کودکی، نیاز داریم به همون توجه بشه. اینجوری هستش که فرد خودش رو یاد میگیره، خودش رو کم کم دفن بکنه و یه جوری اصلا نفهمه خودش چه کسی هست، چه نیازی داره و توی این دنیا میخواد چه کسی باشه. از اینجا این ریشه طرحواره میتونه از اینجا آغاز بشه و نشأت بگیره. 4مین مدل هم والد یک مجموعه ای از رفتارهای کودک رو که در راستای این خیلی کار طبیعی هست، هر کدوم از ما اگر والد باشیم حتما این کارا رو انجام دادیم. والد خواسته یا ناخواسته مجموعه از رفتارهای کودک که در راستای احساسات و نیازهای خودش هست رو تشویق میکنه. اون جایی که بچه طبق میل مامان یا بابا رفتار کنه، آفرین چه بچه خوبی من دارم، 100 باریکلا. و اون جایی که طبق خواسته ها و در واقع نیازهای و احساسات والد نباشه، این کودک طرد میشه. یکی از نشانهای اصلی این ریشه اینه که معمولاً این بچه ها میشن بچه خوب مامان یا بابا، یعنی مامان و بابا. و اگر شما این طرحواره رو داشته باشید، احتمالاً توی کودکی شما اون کسی بودید که بچه خوبه بودید. مامان همیشه میگفته
با تو می اومده حرف می زده، با تو درد دل می کرده، تو رو به اون یکی و یا چند تا خواهر برادری که داری ترجیح می داد و از این طیف. و تو فامیل همیشه می گفته این همیشه به حرف من گوش میده، این بچه خوب منه، من دوستش دارم. این ناخواسته این کودک به این جهت هدایت میشه، این باور در ذهنش شکل میگیره که اگر من بخوام بچه خوب باشم، توجه مامانم رو جلب کنم، توجه بابامو جلب بکنم، باید طبق این فرمون پیش برم. اینجا وقتی یه فرد بزرگسال شد توی انتخاب شغل، انتخاب پارتنر، انتخاب رشته، باز همین مدل رفتاری ادامه داره که من به گونه ای انتخاب بکنم که مامان و بابام راضی باشن. اینجاست که فرد دیگه نمیدونه اصلا خودش توی این دنیا چه کسی هست، چه نیازی داره، چه علاقه‌ای داره، چه خواسته‌ای داره. این در هم تنیدگیه، این گم شدن هویت که گفتیم، منظورمون از این جنسه، از این مدله. خب افراد بزرگسالی که تله خود در هم آمیخته یا خود تحول نیافته دارن، یکی از ویژگیشون توی بزرگسالی اینه که جدا شدن از خانواده براشون خیلی سخته و شاید یکی از موانع اصلی پیشرفتشون در بزرگسالی باشه. یعنی واقعا با استعداد باشن، توانمند باشن، اما برای اینکه بخوان برن یه شهر دیگه و یا یه کشور دیگه واقعا دچار چالش بشن، اصلا نتونن همچین کاری رو انجام بدن در حالتهای شدید این طرحواره. یکی دیگه برای تصمیم گیری توی بزرگسالی، حتی تصمیم گیری در مورد مسائل عادی زندگیشون دچار مشکل میشن. یعنی همیشه باید نظر اون فردی که اون در هم آمیختگی ایجاد شده با اون فرد، اون نظر اونو داشته باشن و بپرسن. یه جورایی نیاز دارن که اون فرد تاییدشون بکنه. احساس گناه یکی از احساسهای قوی در این افراده. این احساس گناه، گفتم هر زمانی که ما کاری یا رفتاری انجام بدیم مخالف با اون ارزش‌های والد باشه یا بدونیم والد ناراحت میشه، یه قسمتش از این بابته، یه قسمت دیگهش از این بابته که ما داریم کاری انجام میدیم، به گونه‌ای زندگی میکنیم، درسی رو میخونیم، شغلی رو داریم، ازدواجی رو کردیم، فعالیتایی انجام میدیم که اینا مال خودم نیست، مال مامانمه، مال بابامه. با این که میدونم مال خودم نیست، اما به خاطر این که مامانم راضی باشه همچنان دارم ادامهش میدم. انگار خودم رو دفن کردم، روی خودم پا گذاشتم و دارم این مسیر رو ادامه میدم. یه حس عذاب وجدانی از دست خودم دارم، انگار یه حس در تله گیر کردن، اسیر بودن، خفه شدن این مدلی. مورد بعدی اینه که این افراد یه رابطه خیلی زیاد و شدیدی با والدینشون دارن، حتی اگر بزرگسال باشن، حتی اگر ازدواج کرده باشن. یعنی دائم دارن یا صحبت میکنن یا تماس میگیرن یا مشورت میگیرن از اون والد. علاوه بر حس گناه، احساس حساسیت نسبت به طرد شدن در این افراد خیلی زیاد. اصلا همینه که باعث میشه تا این سن، تا بزرگسالی، کارهایی رو این افراد ادامه بدن که همچنان مورد تایید و مورد رضایت والد هست. و آخرین نکته هم این که این افراد خشونت سرکوب شده زیادی دارن. خشونت سرکوب شده انرژی روانی به شدت زیادی رو از ما میگیره. انگار دائما یک قسمت از ذهن ما درگیر اینه که این خشونت روی هم انبار شده رو توی اون اتاق مخفی نگه داره، مبادا فوران بکنه. یعنی این کودکی که تا قبل از نوجوانی و نوجوانی بچه خوب خونه بوده، وقتی به جوانی میرسه و در تلاش پیدا کردن هویت خودش، مستقل شدن هست، یه جورایی داره دست و پا میزنه این وسط که مستقل بشه، اما نمیتونه. توی این دست و پا زدن ها یک عالم درگیری و دعوا و بگو مگو و اینها با والدینش خواهد داشت. یعنی یهو از اون بچه خوبه ممکنه تبدیل بشه به اون بدترین بچه. روابط بین فردی مبتنی بر این تله رو میتونیم بر اساس همون 3 سبک دفاعی که توی ویدیو اول ذهنیت ها در موردش صحبت کردیم، اینم دوباره به 3 سبک تقسیمش بکنیم. اولیش که میتونه
نمایی از فایت و حمله کردن به طرحواره باشه، تلاش بیوقفه برای نشان دادن خودمون به صورت یک آدم مستقله. یه مشکلی که پیش میاد اینجا اینه که فرد برای اینکه به خودش انگار ثابت بکنه آدم مستقل و تنهایی میتونه باشه، میره توی نقطه مقابل اون ارزش‌هایی که از والدش گرفته. مثلا والدش موسیقی کلاسیک همیشه دوست داشته و این هم تا کودکی و نوجوانی مثل مامان مثل بابا کلاسیک گوش میداده. برای لج کردن با اون قسمت میره موسیقی سنتی گوش میده. مثلا مامانش دوست داشتن بچهشون پزشک بشه، از سر واقعا خواست خودش نیست، از سر این که بگه من آدم مستقلیم میره تئاتر کار میکنه و شاید واقعا هنر اصلیش و توانمندی اصلیش مثلا توی بیزنس بوده و خب هیچ وقت این رو نمیفهمه تا اینکه سالهای سال بگذره و اونقدر فرصتها از دست بره که شاید در بزرگسالی و میانسالی متوجه بشه که من توی این قضیه هم سررشته‌ای دارم. نوع دوم تو روابط صمیمی، فرد تسلیم طرحواره میشه و میگه خب از اول زندگیم تا اینجا من همیشه اون مدلی زندگی کردم که مامانم میگفته. این یه مقدار ناخودآگاهشه، شاید خودآگاه‌ترش این باشه که نظر مامانم و خانوادم برا من خیلی مهمه. خیلی خوب، وقتی وارد رابطه میشن، اون رابطه‌ای که تایید والدینو داره، چه بسا انتخاب والدینه. اوکی، حالا تا اینجا نمیخوایم در مورد همین قسمتش هم صحبت بکنیم که پس انتخاب خود من چی، علاقه های خود من چی، سلیقه خود من چی، اینها همه سرکوب شده، اینها دفن شده و فرد اینقدر هویتش آمیخته است که نمیدونه واقعا خود من کی هستم و چی دوست دارم و چی میخوام. این قسمت کار نداره. وقتی فرد وارد رابطه هم میشه، آنچنان غرق برآورده کردن خواسته ها و نیازهای والده که تو رابطه هم انگار اون شوهرش انگار با 2 نفر مثلا انگار با همسرش و مامان همسرش ازدواج کرده. این همچین چیزی شکل میگیره. هر اتفاقی تو خونه بیفته مامان همسر در جریانه، هر کاری بخواد بکنه مامان همسر در جریانه. مدل سوم افرادی هستند که وارد رابطه های مبتنی بر این طرحواره میشن. یه آدم مستقل رو پیدا میکنم که اصلا حرف خودش باشه، به هیچ کسی وابسته نباشه تو زندگیش، بتونم بهش تکیه بکنم و بتونم از این وضعیت اسفباری که تو خونه این مدلی وابسته هستم و چسبیدم به والدین جدا بشم. یعنی تا دیروز هویتشو در هویت مامان یا بابا میدید، ارزش‌های مامان بابا ارزش‌های خودش شده بود، خواسته‌های مامان بابا خواسته‌های خودش شده بود و اصلا همه زندگیش اونا بودن. امروز که ازدواج کرد پارتنرش میاد توی این نقش. اما اگر من هویت خودمو نداشته باشم و ذوب بشم توی پارتنرم، مثلا پارتنرم با فیلم دیدن همچین حسی رو داره، خب من تا کی میتونم تظاهر بکنم فیلم دیدن اینقدر برا من جذاب و قشنگ و به ذوق آورنده هست؟ خب نیست، در واقع اینجوری نیست. با تظاهر کردن نمیتونم به اون اوج لذت و غرق شدن برسم که حالا 1 سال 2 سال 5 سال 10 سال بالاخره یه جایی من خسته میشم، یه جایی میفهمم که آقا من از این فیلم دیدن لذت نمیبرم، من از این سرگرمیای تو اصلا خوشم نمیاد، حال نمی کنم، خسته شدم دیگه، چقدر هر هفته بشینیم فیلم ببینیم. بعد اونجاست که همسر یا پارتنر میاد میگه چی شد؟ تو که کیف میکردی، تو که لذت میبردی. یعنی اونم توی یه سردرگمی قرار میگیره. اینجاست که ما زندگی رو زندگی نمی کنیم. اینجاست که زندگی رو تجربه نخواهیم کرد، چون نفهمیدیم توی این دنیا چه کسی هستیم و این خیلی دردناکه. این طرحواره یکی از اون طرحواره هاست که توش عشق و علاقه واقعی، رابطه ایمن و سالم نمیتونه شکل بگیره، بنا به همین دلیل هایی که گفتم. بریم سراغ بخش جدیدمون که برای درمان چه کار میتونیم بکنیم. سعی کنیم با خودمون یک مقدار آشنا بشیم، دوست بشیم، رفیق بشیم.
ببینیم واقعا من توی این دنیا چه آدمی هستم، چه علاقی دارم، چه سلیقه‌ای دارم، چه کارهایی رو دوست دارم. ببینیم این وسط با کدومش خود من احساس میکنم وقتی اون کار رو انجام میدم بیشتر خودمم، وقتی اون کار رو انجام میدم واقعا لذت میبرم از انجام اون کار. دومیش، سعی کنیم این حد و مرز از دست رفته بین خودمون و اون شخص رو که هویتمون با اون در هم ادغام شده رو باز تعریف بکنیم. نه به صورت این که مقابل اون فرد بایستیم، به صورت خیلی ملایمتر باید با اون فرد در میون بذاریم، از استپ‌های کوچیک شروع بکنیم. باز تعریف حد و مرزها با اون فرد خیلی میتونه چالش برانگیز باشه، چون هم شما هم اون فرد یه عمر یاد گرفتید این مدلی با هم ارتباط داشته باشید و الان یهو بخوایم همه چیز رو عوض کنیم که خیلی چالش برانگیز میشه. اما یادمون باشه هر چقدر هم چالش برانگیز، اما از ماندن توی این طرحواره زحمت کمتری داره، پس ارزششو داره که برای تغییر تلاش بکنیم. امیدوارم که همیشه عمیقاً احساس خوشحالی داشته باشید. تا قسمت بعدی، خدا نگهدارتون.